یه ویدیو توی فضای مجازی ترکوند. همه داشتن میگفتن این دیگه خودشه. اولین تصویر نزدیک از یه دنباله‌دار میان ستاره‌ای. تصویر چی بود؟ یه جرم نورانی شناور توی تاریکی، مثل یه موجود آسمونی که داره تو خلا شنا میکنه. میلیون‌ها نفر باورش کردن. کلی جا داشت با عنوان دنباله‌دار میان ستاره‌ای دسته‌بندی میشد، اما یه چیزی غلط بود. خیلی غلط. نه از ستاره‌ها خبری بود، نه از دم دنباله‌دار، نه حتی از نویزهای معمول توی تصاویر نجومی. انگار زیادی تمیز بود، زیادی شاعرانه، زیادی خوب. پس چی بود؟ یه مونتاژ ساختگی بود؟ اینجاست که داستان یه پیچ باور نکردنی میخوره. چیزی که همه فکر میکردن از اون سر کهکشان اومده، از ته یه قطره آب در اومده. همه چیز با یه پست شروع شد. تاریخ 27 اکتبر 2025. لوکیشن اینترنت. یه کاربر ناشناس یه ویدیوی کوتاه منتشر کرد روی ایکس، همون توییتر سابق. یه کلیپ فقط 10 ثانیه‌ای که توش یه جسم نورانی، آروم و شناور توی تاریکی مطلق فضا حرکت میکرد. نه صدا، نه متن، فقط همون تصویر. همین کافی بود. تو کمتر از چند ساعت ویدیو وایرال شد، ریتوییت شد، کپچر شد، پخش شد تو استوری ها و پرید توی یوتیوب شورتس و حتی پلتفرم های هوش مصنوعی خلاصش کردن با برچسب تصاویر واقعی از یه دنباله‌دار میان ستاره‌ای. موجی از ذوق و خیال پردازی راه افتاد. بعضیا گفتن این بزرگترین کشف تاریخ بشره و بعضیا فکر کردن این یه ویدیوی لو رفته از ناساست. اما یه نکته کلیدی اینجا بود. هیچکس سوال نپرسید، هیچکس منبع رو چک نکرد. چون وقتی یه چیز خیلی هیجان انگیزه، مغز ما دنبال واقعیت نمیگرده، دنبال تایید میگرده، دنبال اینکه چیزی که میخواد درست از آب در بیاد. همزمان ویدیو توی گروه‌های فضایی وایرال شد. چند تا پیج بزرگ علمی شروع کردن تحلیل گذاشتن روش، محتوا ساختن، کپشن زدن، نظر دادن، بدون اینکه حتی یک بار منبعش رو بررسی کنن. وقتی یه چیزی زیادی خوب باشه، یه جاش باید مشکوک باشه و تو این مورد دقیقاً همینطور شد. درست وسط اون موج وایرال شدن، اولین شک‌ها از جاهایی اومدن که کمتر کسی بهشون توجه میکرد. چند تا کاربر با تجربه، ستاره‌شناس آماتور و عکاس‌های آسمون شب. اونا گفتن این تصویر هیچ جوره شبیه تصویر واقعی تلسکوپی نیست. اگه این واقعاً یه دنباله داره، چرا هیچ ستاره‌ای تو پس زمینه نیست؟ چیزی که برای بقیه یه منظره آسمونی و مرموز بود، برای اینا پر از علامت سوال بود، چون اونا میدونستن که تصاویر تلسکوپی همیشه یه عالمه نویز دارن. حالا گروه‌های واقعیت‌یاب وارد شدن. از متادیتای ویدیو شروع کردن، اطلاعاتی که معمولاً نشون میده فایل کی ساخته شده، با چی ادیت شده و قبلاً کجا منتشر شده. نتیجه هیچی. نه سابقه‌ای تو دیتابیس‌های نجومی، نه اشاره‌ای توی آرشیو ناسا. حتی سیستم‌هایی که دنبال جرم میان ستاره‌ای 3i اطلس بودن همچنین تصویری منتشر نکرده بودن. در واقع اصلا هیچ شباهتی بین این ویدیوی وایرال شده و تصاویر واقعی تلسکوپ‌ها وجود نداشت. پس اگر این مربوط به این دنباله‌دار نیست، مربوط به چیه؟ همه رفتن سراغ یه متخصص کاملا متفاوت، نه فضاشناس، نه ستاره‌شناس، بلکه یک میکروبیولوژیست. پروفسور جک گیلبرت از مؤسسه اقیانوس‌شناسی اسکریپس. اون فقط چند ثانیه به ویدیو نگاه کرد و گفت این که دنباله‌دار نیست، این یه پارامسیومه. یه چی؟ پارامسیوم؟ اون تصویر فضایی و مرموزی که میلیون‌ها نفر فکر می‌کردن پیام‌آور یه سیستم ستاره‌ای دیگه است، در واقع یه موجود تک‌سلولی ساده است که توی آب شیرین زندگی می‌کنه. پارامسیوم مثل یه بیضه کوچیک و نرم با سطحی نیمه شفافه که با هزاران موجک ریز حرکت می‌کنه. موجک‌ها مثل موهای فوق‌العاده نازکن که با حرکاتی هماهنگ و موجدار پارامسیوم رو توی آب پیش میبرن و اگه این حرکت رو با یه دوربین پیشرفته زیر نور خاص فیلم بگیری، نتیجه دقیقاً میتونه همون چیزی باشه که توی ویدیوی وایرال دیدیم. نورپردازی مناسب، کرپ تصویر، تار کردن زمینه و بالا بردن کنتراست باعث شده بود که اون موجود کوچولو شبیه یه جسم فضایی نورانی به نظر بیاد. جالب‌تر این که حرکات پارامسیوم توی آب از نظر دیداری خیلی شبیه حرکات گاز و غبار توی دم دنباله‌دارهاست. هر دوشون بر اساس یک سری الگوهای موجی حرکت میکنن، یکی توی مایع، اون یکی توی خلا، اما فرقشون از زمین تا آسمونه. ما با یه اشتباه علمی طرف نبودیم، ما با یه نمونه کلاسیک از اشتباه درک دیداری روبرو بودیم. تصویری که وقتی از کانتکست خارج شد، قصه‌اش عوض شد. واقعیت اینه که یه پارامسیوم فقط چند میکرون اندازه داره، اما اثرش میلیون‌ها مغز رو به اشتباه انداخت و اینطوری یه قطره آب تونست یه کهکشان خیالی رو بسازه.